این خوب صفا توتل خوب که بیراده چند خرچ شده چند چمنده تسلیم خود چی کنم مصرف چیز تمام چیزی برابر کو خلاص که برادرها بگید یا خیر بیده برادرها گوش کنید بسم الله الرحمن الرحیم با تشکر زیاد و فراوان از تمام برادران و دوستایی که از خارج و از داخل برای نظیم مریض کمک و همکاری نموده. تمامی پولهایی که به دست ماها به دست کبیر خانلی بابی فدار است مبلغ 19,89,760 روپیه بوده که مصرف دوا و خرج خانه‌اش شده 8,65,318 روپیه و جمله پولی که باقی مانده 11,24,382 روپیه و این پول را آقای بلده تداوی خود آقای مبرم خود تداوی کنید. فیصله شما موجود دارید. نیازمند از است که برادرها باز گفتن است که این خورکک است همون مریضیشی زیر علاج است. تداوی است. نیاز به کمک از این برادرها از این دوستان را خیر خدای اونا را نگاه کنه. خدای باز بلند کنه که برای مستضعفین برای بیچاره و نیازمند کمک کنه. ما یک عالم از اینا تشکر است از این خرد بزرگ از این برادرها از این خارج و داخل که ایسر یک عالم تشکر سپاسگزار است از این دوستان. خداحافظ دست شما درد نکنه. جهان سپاس سلامت باشه این برادر کمک کردن خیلی برادری بود از خارج از داخل کمک کردن یک جهان تشکر بیچاره مستحق بود نمی برادری بود چشمش برادری بود بسیار مشکل داشته که ولی یک مقدار دوا شده یک مقدار دیگر هم در کار نمی پیسه اینال سنو داده 8 لک روپی مصرف دکتر و مصرفی از امو برادر خانه بخشش کرایه که نان داشت دیگه داشت برادری گلمی شده 8 لک روپی منده 11 لک و چند هزار 20,000 و چند صد منده به نظر من میره تسلیم هم دیگه همشیره منی دیگه به امید خدا را که خدا علم شفا بده تسلیم خود چمونی ها دیگه یعنی برادر گل می چنده؟ 23 یعنی میشی برادر تو باش یعنی میشه اگر؟ یک؟ خو یعنی یک لک و 23,000 یعنی می خرچی آردویش که درا خرچی کنه نه؟ یعنی باقیشی برادر گل 2 لک دیگه یعنی می 2 لک دیگه را تسلیم هم دی همشیره من از مغربی دیگه تسلیم هم دی همشیره کن یعنی خرچی آردویشی که درا خرچی کنه برادر خورکک یعنی 5 لک خور یعنی هم 6 لک خور یعنی 8 لک خور یعنی 8 لک خور یعنی 9 لک خور یعنی 2 لک یعنی 2 لک است یعنی پیسه نقطه منده که بخش علاج خود خدا پول شفا بده دیگه حساب تو از موی تچوک کدار پیاتی تمام چیزی را پیوان کنید کتا ورقه دیگه دیگه یک چیز کم کسی نمانده خود دیگه یک عالم تشکر ذاتی فدا که زحمت کشیده و برادر شد که بسیار زحمت کشیده خدا بابی فدا رو برادر خیر بیده خدا بچه شما بیده که تکلیف کشیده این برادر اینی پیسه که منده برای علاج ازی منده که علاج کنه خود کنه برادر خدا بچه شما عمر بیده خدا در یکی های شما چیزی که ندید یک عالم تشکر شما برادر سلام دوستان عزیز جور صحتمند باشید سلامت باشید در دست کمک بده خدای جهان عمر بده وقت خوش نگاه کنه همراه فامیل عزیز موفق باشد همیشه ما در حق زیاد دعا دارم در حق قضیه عزیزای جاکت زیاد دعا دارم در حق خاطر فیدا مامای خود دیگه بقیه زیاد چند دسته دیگه تشکر از بهش مزار جایی که از یدت تا یک روپی کمک بدهشید ما دقشم دعا دارم دیگه اگر در زیادت رفتم در جای رفتم همیشه با دست ما در کنه شما دعا دارم خدا شاید کمک کنه جور شنو مزار طریق یا زیادت یا دوا از یک رقم دیگه توجه نشدم دیگه کم دوا ده دکتر این مالم شاید مالجاش نتوان مالجام نشدم سعی معلوم دیگه شما زیاد تشکر دارم دعا دارم در حق شما دیگه زیاد سلامت باشید دیگه دوای پنهانی خوبیستم هم دوا گرفتم دوای آره بنده تنها دوا گرفتم دیگه گفته بعد از اون بسیار اما دیاز باز دوا را یک نه دیگه دوا زیاد نیاز داریم پای تمام چیز دکتر شیک اینو دیگه سلامت باشید
آید نماز اول تشکری منو از تو که روز اول من زحمت کشته این روز من ده دوما تشکری منو از ما خیلی خوب ما یک ورزش جاکای خدا شما نگاه کنه از روز اول که خانگاز من امکانی نشمو از روز اول که ما علمی جمدون یک روپیه هم نداشتم علمی میستفیده جاکا کمک کده علمی عاطفه آقای پایازا کمک کده شما کس خارج کمک کرده جهان تشکر زیاد